با سلام و خسته نباشید خدمت شما کاربران و بازدید کنندگان تکساز. امیر هستم و اینجا تکسازه. امروز در خدمت شما هستم با یک ویدیوی بسیار زیبای دیگه. ببینید بچه‌ها، در این ویدیو قراره بهتون معرفی بکنم سرفصل‌های تکسازو که چه عنوانهایی قرار اضافه بشه و همچنین یک ویدیو جذاب دیگه‌ای براتون آماده کردم که هم در سایت ما قرار میگیره و هم در شبکات اجتماعی ما که قبلا بهتون معرفی کردم کامل اون شبکات اجتماعی رو. و اگر یادتون نیست یا به هر حال اولین باره که این ویدیوی ما رو دارید میبینید، میتونید مراجعه بکنید به ویدیوی معرفی ما که اونجا کامل شبکات اجتماعی ما معرفی شده. و اما بریم سراغ اولین عنوان ما. بزن بریم. اولین بخش معرفی و اخبار تکسازه که قراره خود فعالیت تکساز اگر گسترشی قراره پیدا کنه در این بخش عنوان میشه، یا اگر ویدیوهایی ضبط شده و قراره در به هر حال یا سایت یا شبکات اجتماعی بارگذاری بشه از قبل به شما اطلاع داده میشه و شما میتونید زودتر از اون که بارگیری بشه اطلاع پیدا بکنید. بریم سراغ دومی. اما بخش دوم تکساز مربوط میشه به بحث آموزش کامپیوتر یا همون پی سی بچه‌ها، که در این بخش آموزش های مختلف و جذابی گذاشته میشه که شما میتونید این بخش هم دنبال بکنید. و اما بخش سوم بچه‌ها مربوط میشه به آموزش موبایل یا گوشی هوشمند شما که برنامه‌های کاربردی و خیلی ترفندها و خیلی چیزایی که به هر حال وجود داره در این پست میخوام بهتون آموزش بدم. و اما به یک بخش بسیار جذابی میرسیم بچه‌ها که این روزا همه دنبال همچین چیزایی هستن. بخش چهارم یا بخش کسب درآمد از سایت و وبلاگ ها. اما در این بخش ببینید بچه‌ها بهتون یاد داده میشه که از پایه چطور یک سایت رو بزنم بدون هزینه، خب، یا چطور یک وبلاگی رو از سیستم‌های وبلاگ دی من ثبت بکنم و بعد از اون به درآمد برسم از اون. و همچنین اگر خواستم این کسب و کار گسترش بدم و درآمد بیشتری داشته باشم چه کارهایی میتونم بکنم. بریم سراغ بخش بعدی. اما بخش بعدی مختص تمام کساییه که یک گوشی همراه فقط دارن، یک گوشی هوشمند دارن و میخوان یک کسب درآمدی ازش بکنن. در این بخش به شما معرفی میشه برنامه هایی که میشه ازشون کسب درآمد کرد با فقط تلفن همراه شما، فقط با گوشی همراه شما. این بخش مختص همچین افرادی هست. بریم بخش بعدی رو ببینیم. اما بخش بعدی ما ببینید بچه‌ها بخش معرفی فیلم و سریاله. شاید شما هم خسته شدید از اینکه هی فیلم‌های تکراری دارید می‌بینید و یا اصلا نمیدونید در گذشته چه فیلم‌هایی به هر حال پخش شدن. در این بخش ما فیلم‌های گلچین شده رو بهتون معرفی می‌کنیم از سبک‌های مختلف، چه ترسناک، چه علمی تخیلی، چه طنز و خانوادگی و خیلی چیزای دیگه. پس با ما همراه باشید. بریم سراغ بخش بعدی. اما بخش پایانی بچه‌ها، بخش پایانی اسمش هست لحظات زندگی خودم هست و خیلی جا خب به هر حال تفریحاتی وجود داره یا به هر حال جای دیدنی وجود داره، چیزای جذابی وجود داره. در این بخش بهتون ارائه میدم بچه‌ها و اولین ویدیویی که به هر حال قرار ضبط بشه در همین زمینه هست، ضبط شده و فردا در سایت و شبکات اجتماعی ما قرار میگیره و میتونید اینو فردا ببینید بچه‌ها. همین، خیلی دوستتون دارم. کامنت یادتون نره، لایک یادتون نره و حتما ما رو در شبکات اجتماعی حمایت بکنید، پیج ما رو فالو بکنید. و تا یادم نرفته این ویدیویی که قرار فردا بارگذاری بشه برای شما از برج‌های متلقو و ساحل روبروشه بچه‌ها. تو برج نرفتم ولی از ساحل گرفتم براتون و این ویدیو در 2 سبک ساخته شده
یکی با موزیک ملایم و آرامش بخش از ساحل هست و یکی هم با خود صدای اصلی دریا، به هر حال موجش هست و پرندگانی که اونجا وجود دارن و همین. تا ویدیوی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.